سلام، مینا اصلانی هستم، انیماتور استاپ موشن و سازنده پاپت، دکور و وسایل صحنه. تصمیم گرفتم هر چیزی در مورد استاپ موشن میدونم رو اینجا توی یوتیوب بهتون آموزش بدم. اگر انیماتور باشید یا با انیمیشن سر و کار داشته باشید، حتما در مورد قوانین 12 گانه انیمیشن شنیدید. این قوانین اولین بار توسط دو تا از انیماتورهای دیزنی به نام فرانک توماس و اولی جانستون توی کتابشون به نام The Illusion of Life ابداع شد. اما اگر بخوایم با جزئیات بیشتری قوانین انیمیشن رو بررسی کنیم، باید بدونیم که بیشتر از 12 تا. بریم که به صورت تئوری قوانین انیمیشن رو با هم یاد بگیریم. استیجینگ رو میشه فضاسازی یا طراحی فضا معنی کرد. خوبه بدونید استیجینگ اونقدر معنیش گسترده است که ساعت‌ها میشه در موردش حرف زد. مثلا نحوه قرارگیری دوربین به نسبت کاراکتر رو میگن استیجینگ. اینکه دوربینتون رو کجا قرار بدید و از کدوم جهت از کاراکترتون فیلم یا عکس بگیره، مثلا پایین باشه، از بالا باشه، از چه سمتی. و این نحوه قرارگیری دوربین اون حس شما رو به بیننده منتقل میکنه و این خیلی مهمه. نحوه قرارگیری کاراکتر توی فضاتون، این که در کدوم قسمت فضا قرار بگیره، چطور حرکت کنه، اینا رو همه رو میشه گفت استیجینگن. و حتی نسبت کاراکتر به صحنتون، این که کاراکتر باید به فضاتون بیاد و فضاتون هم باید به کاراکترتون بیاد. مثلا کاراکترهای کورپس براید رو در نظر بگیرید. اگر اون رو ببریم مثلا توی فضای انیمیشن های دیزنی، چقدر ناهماهنگن و اصلا به هم نمیان. اون به فضای خودش میخوره، اصلا اون برای اون فضا طراحی شده و به این میگن استیجینگ. حتی به نحوه نوردهی، اینکه نورها کجا قرار بگیرن، این هم استیجینگه. خوبه که بدونید استیجینگ خیلی مفصله و باید خیلی در موردش مطالعه کنیم و بخونیم و یاد بگیریم. کانتر پوز رو میشه پوز مخالف همدیگه ترجمه کرد و این برای خط شانه و خط باسن به کار میره. اولین بار این تکنیک توسط هنرمندان رنسانس مثل میکلانژ برای نشون دادن پویایی و حرکت توی مجسمه ها ابداع شد. کانتر پوز رو ما توی راه رفتن یا دویدن به کار میبریم. حالا این چیه؟ موقع راه رفتن شونه های ما به سمت جلو و عقب میاد، خب؟ ولی خط باسن دقیقاً برعکس خط شونه حرکت میکنه. باسن رو هم اگر یه خطی تصور کنید که به این سمت میره، اگر شونه ها این سمتی میرن، دقیقاً باسن جهت عکسشونه. یعنی اگر این شونه چپ من میره عقب، شونه راستم میاد جلو، توی باسن دقیقاً برعکسه. پای چپم میاد جلو و پای راستم میره عقب. اینو میگن کانتر پوز. از این میتونید توی ایستادن‌های پویا هم برای پوز کاراکترتون استفاده کنید. همپوشانی و دنباله‌های حرکتی. همپوشانی یا اوورلپ یعنی چی؟ یعنی همه حرکت‌های ما مثلا توی یک کاراکتر همزمان با هم شروع نمیشن و همزمان با هم تموم نمیشن. بیاید اول ساده ترش کنیم، با مثال 3 تا توپ در نظر بگیریم. فکر کنید 3 تا توپ داریم با وزن‌های مختلف و شکل‌های مختلف. مثلا یه توپ سنگین بسکتبال داریم، یه توپ نرم پلاستیکی داریم و یه توپ فوتبال. اگر از یک ارتفاع این 3 تا رو همزمان با هم بندازیم زمین، همزمان با هم زمین نمیرسن و همزمان با هم حرکتشون تموم نمیشه. به علت اینکه یکیشون سنگین‌تره، یکیشون سبک‌تره، حالا یکیشون هم وزنشون بین این دوتاست. مثلا توپ بسکتبال که سنگین‌تره زودتر میخوره زمین و اون توپ لاستیکیه که کم بادم مثلا هست دیرتر میخوره زمین. حالا این مثال برای توپ بود که هر کدوم حالا سوان جدا جدا. حالا شما یه کاراکتری رو در نظر بگیرید که این کاراکتر مثلا قراره یه حرکتی بکنه. مثلا اینو در نظر بگیرید که یکی قراره کاراکتر ما رو صدا بزنه و این سمت رو داره نگاه میکنه. وقتی میخواد برگرده
چشم‌ها، سر، دست، بدن هیچ کدوم همزمان با هم مثل ربات برنمیگرده. حتی ربات هم که بخوایم بهش فکر کنیم همه حرکت‌های اجزای بدنش با هم شروع نمیشه و همشون هم با هم تموم نمیشه. این مثالی که گفتم، این کسی که میخواد برگرده به سمت یه صدایی مثلا اول چشماش برمیگرده، بعد سرش، بعد شونه‌ها و بعد مثلا کمر و اینا هم همزمان با هم تموم نمیشن. این رو باید به خاطر بسپاریم که به این میگن همپوشانی و یادمون باشه وقتی یه حرکتی رو شروع میکنیم برای یه کاراکتری مثلا نباید همه اجزای بدنش همزمان با هم شروع به حرکت کنن. دنباله‌های حرکتی هم مثلا کلاه کاراکتر، لباسش یا حتی اگر شکم بزرگی داره یا در مورد حیوانات میتونیم دمشون رو مثال بزنیم، اینها جزو دنباله‌های حرکتی هستن که بر اساس فیزیک، جاذبه، عوامل بیرونی و حتی حرکت خود کاراکتر، حرکتشون متفاوت از کاراکتر میشه. یعنی اگر باد میاد و کاراکتر ما داره رو به جلو حرکت میکنه، موهاش رو به عقب حرکت میکنه و اصلا مدل حرکتش فرق میکنه. این رو باید یادتون باشه و در نظر بگیرید. بریکینگ جوینتس یا شکستن مفاصل یه تکنیک بسیار عالی برای نشون دادن شلوول بودن کاراکترمون یا برای نشون دادن قابلیت انعطاف پذیری بالای اونه. مثلا یه کاراکتر اسکلت رو در نظر بگیرید که میخواید نشون بدید مفاصلش چقدر شلووله. میتونید برای اینکه دستشو بیاره بالا مفصل آرنجش رو از پشت بشکونید و بعد بیارید به سمت جلو و این خیلی خوب اسکلتتون رو نشون میده. یا تصور کنید اگر یه دست شیلنگی دارید میتونید اونو به هر طرفی که میخواید بچرخونید، فارغ از اینکه به صورت آناتومی چجوری حرکت میکنه و با این کار انعطاف پذیری کاراکترتون رو نشون میدید. گرچه شکستن مفاصل توی آناتومی غیر ممکنه، اما توی انیمیشن بسیار عالی و جذابه. اغراق کردن. توی انیمیشن باید اغراق کنید. معمولا میگن توی انیمیشن باید کارهایی رو انجام بدید که توی فیلم رئال نمیشه انجام داد. یا کاراکترتون دچار احساسات مختلف که میشه باید توی اون احساسات اغراق وجود داشته باشه. هرچی بیشتر اغراق کنید کارتون فانتزی تر میشه. برای مثال احساسات تصور کنید اگه یه آدمی تعجب کنه یا بترسه، معمولی شاید فقط مردمک که چشمش بزرگ شه یه ذره بره عقب یه صدای اینجوری بده. خب ولی اگر توی انیمیشن میخواید اغراق توی ترس یا تعجب رو نشون بدید، حتما باید تو خودش جمع بشه و مثلا یه همچین حرکتی رو نشون بده برای مثلا ترس یا تعجب. حالا نوع دیگه‌ش هم میشه مثال زد، اینکه یه کارایی باید انجام بده که توی واقعیت نمیشه انجام داد. میتونید کوبو رو در نظر بگیرید که موقعی که داشت تار میزد، مثلا با تار زدنش میرفت روی هوا چرخ میخورد، یا اون اوریگامیا مثلا پرواز میکردن، یا اوریگامیا با هم مثلا جنگ میکردن، یه اتفاقاتی میافتاد. اینا رو هیچ وقت توی فیلم واقعی و رئال نمیتونید نشونش بدید. پس به اینها میگن اغراق کردن توی انیمیشن. اکسنت یا تأکید. این که ما قوی ترین کنش هامون رو کجای کارمون قرار میدیم بستگی به اکسنت گذاری ما داره. بیاید یه کاراکتری رو تصور کنید که قراره یه دیالوگی رو با عصبانیت بگه و بگه من خیلی عصبانیم و موقع این کار میخواد یه جایی برای نشون دادن عصبانیتش پاشو بکوبه روی زمین. حالا این اکسنت رو باید کجای این دیالوگ در نظر بگیریم؟ روی خیلی بذاریم یا من روی عصبانیم بذاریم؟ اگر مثلا بخواد روی خیلی باشه میتونه بگه من خیلی عصبانیم، ولی اگر روی عصبانی هم بخواد بذاره میتونه بگه من خیلی عصبانیم. خب این دوتا با هم خیلی فرق میکنه و ما باید بدونیم که اکسنتمون رو کجا میخوایم بذاریم و حرکات بقیه کاراکترمون بر اساس اکسنت ماست که تعریف میشه. بنابراین باید بدونید که اکسنت های بزرگتون رو کجا میخواید قرار بدید و بعد بر طبق اون بقیه انیمیت رو پیش ببرید.
حرکات اولیه و ثانویه. معمولا حرکت بدن کاراکتر رو، اون چیزی که زنده است، اون بدنه، اون شیء اصلی که میخواید حرکتش بدید، به مجموعه حرکات اون میگن حرکات اولیه. و هر چیزی که اون کاراکتر داره به عنوان مثلا مو، لباس، کلاه، هر چیز دیگه‌ای که داره و در دنباله اون حرکت میکنه بهش میگن حرکات ثانویه. مو، لباس و کلاه حرکات ثانویه محسوب میشن. شاید بگید این مو و کلاه و لباس همون دنباله های حرکتی هن. درسته، همون دنباله های حرکتی هن. ولی ما اینجا داریم در مورد اسمی که روشون میذاریم حرف میزنیم و باید بدونیم حرکت اولیه‌ای که انجام میدیم حرکات ثانویه به دنبالش پاسخی برای حرکت اولیه است و اون اکشن انجام میشه و این حرکات ثانویه پاسخیه به اون اکشن حرکت اولیه. اگر سوالی برات پیش اومده حتما توی کامنت ها ازم بپرس و برام بنویس دوست داری در مورد کدوم یکی از قوانین انیمیشن بیشتر بدونی. اگر هم این ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن. لایک کردن تو باعث میشه تعداد افراد بیشتری به محتوای من دسترسی پیدا کنن. ممنونم و خدا نگهدار.